سلام دوستان، خوش اومدید به کانال خودتون. امروز با هم دیگه میخوایم این کفشای صدفی حبابی رو ببافیم. اینا سایزشون 39 و با نخ کتان بدون موم و قلاب 1.40 بافته شده. در ضمن کیف این کفش هم ما بافتیم و توی کانال هست. من لینک آموزشش رو توی توضیحات این ویدیو میذارم، برید ببینید و با هم دیگه ست ببافید کیف کفشتون رو. اگر اینجور آموزش ها رو دوست دارید حتما عضو کانالمون بشید تا آموزش های بعدیمون رو از دست ندید. دیگه حرفی نمیمونه، بدون هیچ معطلی بریم سر وقت آموزش امروزمون. زیره من خودش دور تا دور کوک زده شده، روش دور دوز داره. نخم هم همونجور که گفتم کتان بدون مومه. قلابم هم 1.40. ببین قلابم 1.40، 1.40 میلیه. حالا میخوام شروع کنم به دورگیری بافتم. قبل از اینکه دورگیریمو شروع کنم میام اندازه کفی زیرم رو در میارم. ببینید به این شکلی دونه برگ آچار میندازم روی زیرم و با دستم میکشم تا شکل این زیرم روی برگه بیفته و بعد میام دور تا دور اینو با قیچی در میارم. بعد از اینکه دور تا دور اینو در آوردم از دوباره میام اینو توی زیرم جا میدم. بذارید اینو درارم اول. بعد از اینکه در آوردم میام میذارم روی زیرم و به این شکل با انگشتم قشنگ اینو روی زیرم صاف میکنم توی زیرم و اضافیاش باز معلوم میشه. ببینید اضافیایی که باید در بیارم به این شکل معلوم میشه. بسیار خوب، حالا میام به این شکل با ناخنم جا میندازم قشنگ و بعد میام با یه دونه خودکار به این شکل میکشم و اینجوری معلوم میشه که باید کجاها رو با قیچی قیچی کنم. بعد از اینکه با خودکار قشنگ کشیدم و اندازم معلوم شد، اندازه کفی زیرم، میام دقیقاً از روی خطی که با خودکار کشیدم با قیچی در میارم و به این شکل کفی زیرمون آماده میشه. ببینید دقیقاً میام از روی خودکاری که کشیدم، خطی که کشیدم، از روی اونو در میارم دور تا دور این الگو رو. و بعد میام دیگه این سلیقه شما میخواید با فوم توش کفی بندازید توی زیرتون یا حالا با نمد و با این چرمای مصنوعی، دیگه بستگی به سلیقه خودتون داره دیگه. به این شکل پس ما میام اندازه توی زیرمون رو در میاریم کفی زیرمون. الان دیگه میخوام نخم رو وصل کنم و شروع کنم به پای بافتن. میام نخم از اینجا وصل میکنم و شروع میکنم به پای کوتاه بافتن. روی هر کدوم از این کوکا میام 2 پای کوتاه میبافم، به خاطر اینکه فاصله کوکای من هر کدوم 7 میلیه. اگر 1 سانت بود من میمدم روی هر کدوم از این کوکا 3 پایه میبافتم، اما چون 7 میلیه پس من میام روی همه این پایه ها، همه این کوکا رو هر کدوم 2 پایه کوتاه میبافم. اگه فاصله این کوکامون نیم سانتی بود ما میمدیم روی دونه از این کوکا 1 پایه و روی کوک بعدی 2 پایه دور تا دور بافتمون میزدیم. اما چون اینجا 7 میلیه من میام رو همه پایه ها 1-2 پایه کوتاه میبافم دور تا دور زیرمو.
الان بافتم و رسیدم به اینجایی که این دوتا کوکم از توی زیر در اومده. به جای این دوتا کوک ما میایم 4 تا زنجیره میزنیم به ازای هر یه دونه کوک 2 تا زنجیره و بعد از این سمت وصل میکنیم باز از دوباره روی این کوکا و پای کوتاه باز میبافیم. دیگه بقیه کوکامون در نیومده، همه سالمه. پس به ازای هر یه دونه کوک 2 تا پای کوتاه دور تا دور بافتم میزنم. بافتم ایرجم تموم شد. کارمو با شلال میبندم، اما دیگه زنجیره نمیزنم برای شروع رج بعدیم، به خاطر اینکه میخوام این رج رو پایه دوبله بافم. روی همه پای کوتاهی که رج قبل بافتم میام یه پای کوتاه کشیده میبافم، یعنی میام پایینش و از زیر اون پای کوتاهی که رج قبل بافتم یه پای کوتاه کشیده میبافم. به این شکل این بافتو میگم پایه دوبل. پس دور تا دوره زیرمون همه پایه هایی که رج قبل بافتم رو هر کدوم یه پایه کشیده کوتاه میبافم. به این شکل پایه دوبلم بافته میشه. ببینید به این صورت میشه بافتمون. الان روی این یکی لنگه کفشم من 2 رج پایه دوب بافتم. پس میایم روی همه این پایه هایی که رج قبل بافتیم روی هر کدوم یه دونه پایه کشیده کوتاه میبافیم. میشه پایه های دوبلمون دور تا دور زیرمونو. بافتم، رج قبلیم تموم شد. حالا اومدم اینجا کارمو با شلال بستم و یه زنجیره زدم. این رج میام همه رو پای کوتاه میبافم. بدون اینکه پایه کم و زیاد کنم میام رو همه پایه ها پای کوتاه میبافم این یه رج رو دور تا دور زیرمو. بافتم، رج قبلیم تموم شد. حالا این رج باز میخوام پایه دوبله بافم. زنجیره نزدم و کارمو برگردوندم. میام به ازای هر یه دونه پایه‌ای که رج قبل بافتم روی همون یه پایه کوتاه کشیده میبافم. به این شکل رج دوبل دومم هم تشکیل میشه. پس میام این رج همه رو پای دوبل بافم و از روی پایه های رج قبل دور تا دور زیرمو. ببینید بافتمون به این شکل در میاد. سعی میکنیم که پایه هامون رو درست بزنیم و کم و زیاد نکنیم پایه. اگه کم و زیاد کنیم کارمون خراب میشه.
بافتم، رج قبلیم تموم شد. الان ببین اینجا اومدم نخم و گره زدم، بافتم تموم شده دیگه، نبریدم. از سمت تو میکشم میام پایین، از رج اولی که بافته بودم میام از اونجا نخم میکشم بیرون. منتها با قلاب درشتر میخوام این پای شلالامو بزنم. میخوام رج اولی که بافتم همه پای کوتاها روشون پای شلال ببافم که بافتم قشنگ‌تر شه. میام به این شکل نخ از این پایین میکشم بیرون و شروع میکنم به بافت پای شلال. منتها با قلاب سایز 2 میبافم که کفشم زیاد جمع نشه و پام اذیت نکنه. ببینید به این شکل میرم رو پایه های کوتاهی که اول رج بافته بودم، اولین رج بافته بودم، به این شکل روشون پای شلال میزنم دور تا دور کفشم که قشنگ‌تر شه. فقط سعی میکنم پای شلالام وقتی میزنم زیاد نخم و نکشم که بافتم جمع شه، زیرم جمع شه. الان بافتم و رسیدم به اینجایی که 2 تا از پایه های کوکم در اومده بود، نخهای کوک روی خود کفشم در اومده بود. میام باز اینجا به جای اون 2 تا کوک هم میام 4 تا زنجیره میزنم. ادامه کارم و یعنی پای شلالا رو من دور تا دور زیرم میبافم و بعد بقیه رو با هم باز ادامه میدیم. این یه رجا ببافیم و برگردیم. بافتم، پایه های شلالم تموم شد. حالا الان میخوام اینجا نخم و بریدم، میخوام وصل کنم به جلوی کفش، شروع کنم به بافت جلوی کفشم. میام مرکز نوک کفشم رو پیدا میکنم وسط و 5 تا میشمارم پایه هامو، 5 تا به سمت چپ، 5 تا پایه میشمارم به سمت چپ و از اینجا میخوام نخم رو وصل کنم. از این سمت نخ رو وصل میکنم با یه زنجیره و بعد کارو بر میگردونم. حالا میام 2 تا زنجیره دیگه میزنم که زنجیره هم بشه 3 تا. بعد یک پایه رها از پایه دوم میرم و یه پایه کوتاه میبافم. بعدش میام 6 تا زنجیره میزنم. 6 تا زنجیرمو که زدم میشمارم 6 تا پایه رها از هفتمین پایه میرم تو و یک پایه کوتاه میبافم و بعد با 3 تا زنجیره میزنم، یک پایه رها از پایه بعدیش میرم و یه پایه کوتاه میبافم. حالا با 3 تا پایه شلال بافتم و به دیواره وصل میکنم، یعنی از دیواره میرم بالا با 3 تا پایه شلال. به ارتفاع یک پایه بلند باید برم بالا. اینجا بعد از اینکه 3 تا پایه شلال رو زدم و رو دیوار رفتم بالا، میام 3 تا زنجیره میزنم و این 3 تا زنجیره رو وصل میکنم با پایه کوتاه به 3 تا زنجیره که آخر رج بافته بودم.
و بعد نخ میگیرم سر قلابم و 7 تا پای بلند روی این 6 تا زنجیرم باید ببافم. این اولی، این دومین پای بلندم، این سومین پای بلند، بعدی میشه چهارمی و بعدی میشه 5، بعدی میشه 6 و بعدی میشه پایه 7م. 7 تا پای بلندم رو بافتم. حالا میام بافتم و میبندم به این 3 تا زنجیره اول رج و بعد با 3 تا زنجیره میزنم. چرا در رفت؟ یه بار دیگه برم اینو بافتم، قلابم بند شد بهش. خب 3 تا زنجیره میزنم و میام بافتم و وصل میکنم. 2 تا پای رها، از سومین پای میرم تو، یه پای کوتاه. شما میتونید پای شلالم ببافید و بعد میام با 3 تا پای شلال کارم میرم رو به بالا روی دیواره. بعد از اینکه 3 تا پای شلال کارم رو بستم به دیواره، بافتم و برمیگردونم. حالا رج بعدی رو میخوام ببافم. اینجا الان میام 3 تا زنجیره میزنم. این 3 تا زنجیره میبندم اون 3 تا زنجیره آخر رج قبلم. بعد از اون میام یه زنجیره میزنم و نخ میگیرم سر قلابم و میخوام روی پای بلندایی که رج قبل بافتم یک پای بلند به فاصله 1 زنجیره ببافم. اولین پای بلندم رو میرم توش و یک پای بلند روش میبافم و یک زنجیره ما بینش میزنم و باز نخ میگیرم و پای بلند دوم من به همین شکل میبافم. اینم پای دوم، یک زنجیره. الان پای سوم و یک زنجیره، پای چهارم و یک زنجیره و حالا پای پنجمم و یک زنجیره، پای ششم و یک زنجیره، پای هفتم و یک زنجیره. و بعد میام بافتم میبندم به 3 تا زنجیره که اینجا دارم و با 3 تا زنجیره میزنم و بافتم و وصل میکنم به دیواره. 2 تا پای رها، از سومین پای میرم تو و 3 تا پای شلال میزنم رو دیواره. بعد از اینکه 3 تا پای شلالمو زدم رو دیواره، حالا میام 3 تا زنجیره میزنم و بافتم و وصل میکنم به این 3 تا زنجیره. خب حالا میخوام پای ذرتی ببافم. میام ما بین پای اول و دومی که اینجا بافته بودم به فاصله یه زنجیره یک پای ذرتی که 5 بار نخ میگیرم و یک پای ذرتی میبافم. پس پای ذرتی های این رجم رو با 5 بار نخ گرفتم میبافم. 5 بار نخ میگیرم، همه رو یکی میکنم و یه زنجیره میزنم و باز پای ذرتی بعدی. من باید 6 تا پای ذرتی ببافم. چون 7 تا پای بلند بافتم، ما بینشون چون دارم میبافم میشه 6 تا پای ذرتی.
این سومین پای ذرتی بود. الان پای ذرتی 4 رو میرم میبافم. این 2، این 3، این 4 و این پنجمین بار که نخ گرفتم. همه رو با هم یکی میکنم و یه زنجیر ما بینشون میزنم. حالا پای ذرتی بعدی 5 بار نخ گرفتم، همه رو با هم یکی میکنم و یه زنجیره میزنم. پنج تا پای ذرتی بافتم، یه دونه دیگه باید ببافم که بشه 6 تا پای ذرتی. الان 6 تا پای ذرتیم تکمیل شده. میام به این شکل کارم میبندم به اون 3 تا زنجیره. حالا 3 تا زنجیره میزنم و از این سمت میشمارم 2 تا پای رها. از سومین پای میرم تو، یه پای کوتاه میبافم اینجا و بعد با 3 تا پای شلال کارمو میرم رو به بالا. اول کفشمون، نوک کفشمون همونجور که دید ما یه دونه گل صدفی بافتیم. حالا الان باید 2 تا بشه گلامون دیگه. یه دونه صدفی اولمون بود، حالا 2 تا باید الان ببافیم که بشه بافتمون بازتر بشه و بزرگتر. ببینید دقیقا مثل این یکی لنگش که اینجا ببینید 2 تا. الان بعد من جای پایه های صدفی گل صدفی رو درارم. حالا میخوام اینجا الان 2 تا پایه های 2 تا گلای صدفی رو جاشو مشخص کنم. این طرحی که ما روی کفشمون بافتیم طرح صدفی گفته میشه بهش. میام اینجا 5 تا زنجیره میزنم. 1 و 2 و 3 و 4 و 5. 5 تا زنجیرمو زدم، با یه پایه کوتاه وصل میکنم به اون 3 تا زنجیره که آخر رج بافته بودم و حالا 4 تا زنجیره میزنم و بافتم و وصل میکنم به روی دومین پایه حبابیم اینجا. ببینید بین 2 و 3 و باز 4 تا زنجیره میزنم. الان یه بار دیگه برم درست نشد. یک پایه کوتاه، 4 تا زنجیره و روی پایه حبابی بعدی یه دونه پایه حبابی رها میکنم و روی پایه حبابی بعدیش یه پایه کوتاه و بعد 4 تا زنجیره و میام بافتم و وصل میکنم به این 3 تا زنجیره که اینجا دارم. خب الان باید اینو یه خورده بیام اینورتر تا بافتم درست داره. یه دونه پایه میام اینورتر و اینو اینجا میبندم و بعد 4 تا زنجیره میزنم و وصل میکنم به این 3 تا زنجیره اول رژه گذشته، رژه قبل یعنی. حالا میام اینجا بذار پای کوتاه اینو ببافم. چهار تا زنجیره، 5 تا زنجیره الان باید بزنم جای گل صدفی دومی هم باید این سمت درارم. 5 تا پای زنجیره میزنم و بعد میام از این سمت میشمارم 3 تا پای رها. از پای 4 رو میرم و یک پای شلال. الان اینجا 3 تا پای شلال دیگه میزنم. ببینید نخمو میگیرم ببینم بافتم میزانه یا نه. برای اینکه از هر دو سمت به یک اندازه رفتم دیواره رو بالا، بافتم میزان در اومده. بعد از اینکه پای شلالامو زدم نخ میگیرم سر قلابمو، میام روی این 5 تا زنجیره که اینجا زدم 7 تا پای بلند میبافم. نخ میگیرم و 7 تا پای بلند میبافم. این یکی،
یک پایه بلند، این دومین پایه بلندم، این سومی و این 4، یه دونه دیگه 5 و 6. خب یکی دیگه باید ببافم، یه پایه بلند دیگه میبافم، پایه‌ام میشه 7 تا پایه بلند. میشمارم که اشتباه نبافته باشم و حالا میام این پایه ها رو میبندم به اولین 4 تا زنجیره که اینجا زده بودم و بعد 4 تا زنجیره میزنم و بافتم و وصل میکنم به 4 تا زنجیره بعدی و باز 4 تا زنجیره و روی پایه 4 تا زنجیره بعدی میزنم. خب حالا نخ میگیرم و این سمتم میام 7 تا پایه بلند میبافم. این اولین پایه بلندم، این دومی، این سومی، این چهارمی، نشد، یه بار دیگه برم، این چهارمین پایه بلندم و این پنجمین پایه بلند و اینم ششمین پایه بلندم، اینم هفتمین پایه بلندم. حالا میام یه بار دیگه یه دونه آخری نشد، یه بار دیگه ببافم یه دونه رو و میام میشمارم 1 و 2 تا پایه رها، از سومین پایه میرم تو و پایه کوتاه میبافم و بعد بافتم و با 1 2 تا پایه اشتباه رفتم بالا. حالا میام یه زنجیره میزنم و روی این پایه بلندایی که رج قبل بافتم روی هر کدوم یه پایه بلند به فاصله 1 زنجیره میبافم. 7 الان من باید پایه بلند روی این پایه بلندام ببافم، اما به فاصله 1 زنجیره. یه زنجیره ما بینشون میزنم. این الان سومین پایه بلندمه، یه زنجیره ما بینش و بعد چهارمی، یه زنجیره، پنجمی و یه زنجیره، این ششمین پایه بلندم، یه زنجیره، و هفتمین پایه بلندم. این هفتمین پایه بلندم میبافم، بعد یه زنجیره و بافتم و وصل میکنم به اولین 4 تا زنجیره که اینجا داشتم. بعد 4 تا زنجیره میزنم، وصل میکنم به زنجیره های بعدی، ما بین زنجیره های بعدی پایه کوتاه میبافم و باز یه زنجیره میزنم و 7 تا پایه بلند به فاصله یه زنجیره روی این 7 تا پایه بلندم میبافم. هفتمین پایه بلندم هم بافتم و یه زنجیره زدم. حالا میام از این سمت، ببینید وقتی نخمو میگیرم دقیقاً روبروی هم دیگه است، بافتم بالا و پایین نیست. میام 2 تا پایه رها میکنم، از سومین پایه میرم تو، پایه شلال میزنم، ببینید این دومین پایه شلالم، یه دونه دیگه میزنم که بشه 3 تا. حالا میام نخ میگیرم سر قلابم، میخوام پایه های ذرتی ببافم. ما بین پایه بلند 1 و 2
میرم تو اون حفره و پایه ذرتی میبافم. اما از این رج من میام پایه های ذرتیمو 4 بار نخ میگیرم و بعد ما بین این پایه ذرتیام 2 تا زنجیره میزنم. رج قبلی که میخواستم پایه ذرتی بافم 1 زنجیره میزنم، اینجا 2 تا زنجیره میزنم. به علت اینکه اینجا پنجه است و میخوام که بافتم پام راحت تر باشه تو کفش و اذیت نشه، فشرده نباشه. پس میام 4 بار نخ میگیرم برای پایه ذرتیام. توی رج قبلی ما اولین پایه های گل صدفی که بافتیم پایه های ذرتی رو 5 بار نخ میگرفتیم، اما از اینجا به بعد دیگه من 4 تایی نخ گرفتم. ما بین ذرتیام هم 1 دونه زنجیره میزدم، اینجا شده 2 تا زنجیره. پس من الان اینجا باید 6 تا پایه ذرتی به فاصله 2 زنجیره ببافم. بعد پایه ذرتیامون شد 4 بار نخ گرفتن و ما بین پایه ذرتیامون 2 تا زنجیره میزنیم. الان 6 تا پایه ذرتیمو بافتم و وصل میکنم به این 4 تا زنجیره و باز از دوباره نخ میگیرم و میخوام 6 تا پایه ذرتی دیگه ببافم. میام اینجا باز از دوباره 6 تا پایه ذرتی با 4 بار نخ گرفتم به فاصله 2 تا زنجیره ما بینشون میبافم. این اولین پایه ذرتیم، 2 تا زنجیره، این دومین پایه ذرتیم. الان بعد 4 تای دیگه ببافم. پس من 4 تا پایه ذرتی بقیه رو میبافم دقیقاً مثل بقیه پایه ذرتی ها و بعد برمیگردم بقیه رو با هم ادامه بدیم. بافتم. ببین الان 6 تا پایه ذرتی هم این سمتم بافتم. میام میشمارم 2 تا پایه رها، از سومین پایه میرم و یه پایه کوتاه میبافم و میام اینجا ببینید 1 2 تا پایه میرم بالا، کارمو برمیگردونم و حالا میخوام ببینید دقیقاً الان ما 2 تا صدفی بافتیم، 2 تا از این گلای صدفیمون رو بافتیم. این رج باید 3 تا جای گل صدفیمون رو دراریم. میام 5 تا زنجیره میزنم و بافتم و ببینید وصل میکنم زنجیره ها رو به مابین اولی و دومی پایه ذرتی. اینجا یه پایه کوتاه، بعد 4 تا زنجیره روی پایه ذرتی بعدی، از دوباره 4 تا زنجیره، 4 تا زنجیره رو پایه ذرتی بعدی اینجا. باز از دوباره 4 تا زنجیره و روی پایه ذرتی آخری اینجا میام یه پایه کوتاه و بعد 5 تا زنجیره میام اینجا از این سمت بین 1 و 2 ذرتی 1 و 2 یه پایه کوتاه، میام 4 تا زنجیره و یه پایه ذرتی ما بینشون میذارم و روی بعد یه پایه کوتاه، باز از دوباره 4 تا زنجیره و روی پایه ذرتی بعدی یک پایه کوتاه و باز 4 تا زنجیره رو پایه ذرتی ببینید آخری یک پایه کوتاه. حالا 5 تا زنجیره اینو میبافم، 5 تا زنجیره میزنم، میام از این سمت به دیواره وصل میکنم. ببینید میشمارم قشنگ، ببینید الان نخمو میگیرم درست تر میاد بافتم. 2 تا پایه رها، از سومین پایه میرم تو، یه پایه شلال. این دومین پایه شلالم و این هم سومین پایه شلالم. با 3 تا پایه شلال کارم می‌بندم به دیواره. حالا میخوام نخ بگیرم، اینم سومین پایه شلال. حالا میام نخ میگیرم سر قلاب و اینجا باز میام 7 تا پایه بلند میبافم روی این 5 تا زنجیره‌ای که زده بودم.
4 و 5 و این 6 و بعدی هم میشه 7مین پایم. هفت پایم رو بافتم، اما احساس میکنم خوب وانستاده. پس میام اینجا یه پای شال دیگه میرم بالاتر، یعنی من اینجا با 4 تا پای شال رفتم بالا. برای بافتم درست واسه. چهارمین پای شلالمو میزنم و میام 7 پای بلند روی این 5 تا زنجیرم میبافم. بعد از اینکه 7 پای بلند رو بافتم میشمارم که کم و زیاد نباشه، اشتباه نبافته باشم. و بعد از اینکه مطمئن شدم که 7 پایم رو درست بافتم، میام بافتم و میبندم به 4 تا زنجیره اولی. بعد 4 تا زنجیره میزنم، بافتم و میبندم به 4 تا زنجیره دومی و باز 4 تا زنجیره و این بار به 4 تا زنجیره سومی، یه پای کوتاه. حالا میام نخ میگیرم و روی این زنجیره های 5 تاییم 7 پای بلند میبافم. هفت پای بلندمو که بافتم، باز از این سمت وصل میکنم به اولین 4 تا زنجیره و با 4 تا زنجیره و روی 4 تا زنجیره بعدی یک پای کوتاه. از دوباره ببین الان اینجا باز از دوباره یک پای کوتاه میزنم، 4 تا زنجیره میزنم، 4 و روی 4 تا زنجیره سوم. حالا باز الان من باید اینجا 7 پای بلند ببافم. میبافم و برمیگردم. بافتم، کارمو برگردوندم. حالا اینجا میخوام یه زنجیره زدم. حالا میخوام روی این پای بلندایی که دارم به فاصله 1 زنجیره پای بلند ببافم. این الان اولین پای بلندم میشه، 1 زنجیره، دومین پای بلندم و 1 زنجیره، این سومین پای بلندم و 1 زنجیره. الان بعدی میشه 4مین پای بلندم و 1 زنجیره. بعدی میشه 5مین پای بلند، 1 زنجیره. این میشه 6مین پای بلندم، الان این که دارم میبافم. خب 1 زنجیره و 7مین پای بلندم و 1 زنجیره و بعد یه زنجیره میزنم، بافتم و میبندم به اولین 4 تا زنجیره که اینجا دارم و بعد با 4 تا زنجیره و بافتم و میبندم به 4 تا زنجیره بعدی. از دوباره ببین یه دونه زنجیره زدم، بقیه پایه ها رو دقیقا مثل همون پایه های قبلی میبافم و برمیگردم. ایرجمون هم تموم شد و کارمون رو بستیم به دیواره. حالا الان میخوام پای ذرتی ها ببافم. نخ میگیرم سر قلابم و میام ما بین پای 1 و 2 پای ذرتی میبافم. اینجام باز من میام پای ذرتی هامو 4 بار نخ میگیرم. بعد اینکه 4 بار نخ گرفتم، همه رو با هم یکی میکنم و یه زنجیره میزنم. دیگه اینجا ما 2 تا زنجیره نمیزنیم، یه زنجیره میزنیم. پس پای ذرتی هامون رو 4 بار نخ میگیریم و دیگه 2 تا زنجیره نیست، یه دونه زنجیره است. اگه شما برای پاهای توپل میبافید ایراد نداره 2 تا 3 تا زنجیره هم بزنید، برای اینکه پای طرف راحت باشه ایرادی نداره. من چون برای خودم دارم میبافم، پاهام زیاد گوشتی نیست، به خاطر همین من اینجا میام دیگه همون یه دونه زنجیره ما بین ذرتی هام میزنم.
الان من اینجا 6 تا پای ذرتی بافتم. حالا میام بعد 6 پای ذرتیمو بافتم و وصل میکنم اینجا به اولین 4 تا زنجیرم و بعد میام نخ میگیرم و پای ذرتی های بعدی من به همین شکل میبافم. این رجا میبافم تا انتها و برمیگردم بقیه رو با هم ادامه بدیم. بافتیم، این رجمون هم تموم شد. 3 تا کلاه صدفیمون تشکیل شد. حالا این رج ما باید 4 تا جای گل صدفی دراریم. دقیقاً 4 تا. یکی از این ور یکی از اون ور، 2 تا هم که اون وسطه. پس میام اینجا، الان من اینجا میام با 3 تا پای شلکارم بستم به دیواره، میام 5 تا زنجیره میزنم. بعضی 5 تا زنجیرم رو زدم بافتم و وصل میکنم روی اولین و دومین حبابی رجای قبلیم و بعد باز 4 تا زنجیره میزنم. یک پای ذرتی رها از روی پای ذرتی بعد یک پای کوتاه و بعد 4 تا زنجیره و روی پای ذرتی بعدی یک پای کوتاه و بعد باز 4 تا زنجیره روی پای ذرتی بعدی یک پای کوتاه و بعد 5 تا زنجیره میزنم و جای گل صدفی دومم اینجا مشخص میکنم. اینجا میام بافتم و میبندم ما بین این 2 تا پایه های حبابی، پایه های ذرتی. ببینید ما بین اولی و دومی یه پای کوتاه میبافم و بعد یه 4 تا زنجیره دیگه میزنم روی پای ذرتی بعدی یک پای کوتاه، 4 تا زنجیره باز میزنم و یک پای کوتاه روی ذرتی بعدی و باز 4 تا زنجیره و روی پای ذرتی بعدی. حالا اینجا الان باز میام 5 تا زنجیره میزنم و جای بافت صدفی سومم اینجا مشخص میکنم. ببینید و بعد 4 تا زنجیره میزنم و روی پای صدفی پای حبابی بعدی یک پای کوتاه و باز 4 تا زنجیره، یک پای ذرتی رها، پای ذرتی بعدی روش یه پای کوتاه و بعد باز 4 تا زنجیره و روی پای ذرتی بعدی یک پای کوتاه و اینجا آخرین صدفی من اینجا جاشو مشخص میکنم، یعنی 5 تا زنجیره میزنم، 2 و 3 و 4 و 5 تا زنجیرم رو زدم. ببینید نخم رو به این شکل میگیرم، بافتم درسته و بالا پایین نیست. میام 2 تا پای رها از سومین پای میرم تو و پایه شلال میبافم. میام با پای شلال بس کارمو میبندم به دیواره. الان اینجا 2 تا پای رها کردم، 3 تا پای شلال میبافم و کارم رو به بالا میره. بعد اینکه پای شلالامو بافتم میام نخ میگیرم سر قلابم و این رج میخوام پایه های بلندم و 6 تایی ببافم، چون میخوام پایه های حبابیم بشه تو این رج 5 تا. پس من میام 6 تا پایه بلند میبافم که 5 تا پایه حبابی روش ببافم. توی این رج میایم گلای صدفیمون رو با 5 تا پایه شروع میکنیم. پس من ببخشید با 6 تا پایه بلند شروع میکنیم. من 6 تا پایه بلند روی هر کدوم از این 5 تا زنجیری که زدم میبافم و رج بعدیم هم که یک پایه و یک زنجیر است ما بینشون، این رجم میبافم. تو رج قبلی گفتم بعد چجوری ببافیم، اونم میبافم و رج بعدیش که رج یعنی این اولیه، دوم و سوم، یعنی رج سوم که میخوایم حبابی‌ها رو ببافیم
برمیگردم و بهتون میگم که چجوری باید ببافیم. پس این رج و رج بعدشو میبافم و برمیگردم. بافتم. الان ببین اینجا الان رجی هستم که میخوام پایه های حبابیمو ببافم. نخ میگیرم و ما بین پایه اول و دوم میرم تو، میام اینجا 4 بار نخ میگیرم. اینم 4 بار و همه رو با هم یکی میکنم و یه زنجیرم ما بینشون به این شکل. پس این رج من میخوام حبابیام باشه 5 تا. حبابیای صدفی قبلیم بود 6 تایی، اما این رج میشه 5 تا. با 4 بار نخ گرفتم. به این شکل. اینم 5مین پایه حبابیم. به این صورت. حالا بافتم میبندم به اولین 4 تا زنجیره و بعد باز از دوباره نخ میگیرم و پای حبابی های بعدیم. این رجم به این شکل تا انتها میبافیم. الان ببینید من 2 تا از صدفیامو بافتم. اون 2 تای بعدی رو میبافم و بعد برمیگردم بقیه رو با هم ادامه بدیم. رج قبلیمون تموم شد. حالا الان تو این بافتمون میخوایم ما بیشتر از 2 تا جای گل صدفی در نیاریم. یه دونه از این سمت بافتم و یه دونه از این سمت بافت. خب حالا من می اومدم اینجا 5 تا زنجیره زدم. میام این 5 تا زنجیره رو وصل میکنم به ما بین گل حبابی اول و دومم. پایه های حبابی اول و دوم. و باز 4 تا زنجیره میزنم و روی حبابی بعد یک پایه کوتاه. باز 4 تا زنجیره روی حبابی بعد یک پایه کوتاه و 4 تا زنجیره بعد و روی حبابی بعدی یک پایه کوتاه. حالا چون دیگه نمیخوام اینجا جای گل صدفی درارم، میام چی میکنم؟ اینجا رو هم 4 تا زنجیره میزنم، 5 تا زنجیره نمیزنم. 4 تا زنجیره میزنم، هم بافتم یه خورده جمع‌تر شه و دیگه نیازی به 5 تا زنجیره اینجا نیست. حالا میام بعد از اینکه این 4 تا زنجیره رو وصل کردم به این سمت، از دوباره 3 تا 4 تا زنجیره دیگه میزنم. این اولیش، این دومی روی حبابی بعدی یک پایه کوتاه و این هم سومین 4 تا زنجیره روی حبابی بعدی یک پایه کوتاه. باز اینجا هم به جای 5 تا زنجیره 4 تا زنجیره میزنم و بافتم رو وصل میکنم به این سمت بین حبابی اول و دوم. باز 4 تا زنجیره روی حبابی بعدی یک پایه کوتاه و باز 4 تا زنجیره و روی حبابی بعدی یک پایه کوتاه. 4 تا زنجیره دیگه میزنم روی حبابی بعدی یک پایه کوتاه و باز اینجا باید باز به جای 5 تا زنجیره که جای صدفی مونه 4 تا زنجیره بزنیم و بافتم رو وصل میکنم بین اولین و دومین پایه حبابی اینجا. 4 تا زنجیره دیگه میزنم، 3 تا بعد 4 تا زنجیره از دوباره بزنم دیگه. این اولیش زدم، روی پایه حبابی بعدی میام یک پایه کوتاه، دومین 4 تا زنجیرم هم میزنم، این دومی و روی پایه حبابی بعدی یک پایه کوتاه
و روی 4 تا زنجیره بعدی رو میزنم و یک پای کوتاه روی حبابی بعدی، بین حبابی 4 و 5. خب حالا الان اینجا باز 5 تا زنجیره میزنم و جای پای صدفیم و گل صدفیم اینجا مشخص میکنم. خب ببینید نخمو میگیرم به این شکل، بافتم درسته و بالا و پایین نیست. میام 2 تا پای رها، از سومین پایه میرم تو، 4 تا پای شلال میزنم. 4 تا یا 3 تاش مهم نیست، فقط شما باید بافتون یه جور میزان کنید که از این ور اونور میزان هم دیگه باشه و بالا و پایین نشه. من بعضی جا 3 تا زدم، بعضی جا 4 تا زدم، بعضی جا حتی 2 تا هم زدم. پس این بستگی به بافتتون داره. اینجا پای شلالامو میزنم و میام نخ میگیرم سر قلابم و اینجا میخوام الان پای ذرتیام باشه 5 تا. پس من باید 6 تا پای بلند ببافم. میام اینجا 6 تا پای بلند میبافم. یه دونه بافتم، این دومین پای بلندم، این 3، این 4، این 5 و این 6. بعد از اینکه 6 تا پای بلندم رو بافتم، میام بافتم رو میبندم به اولین 4 تا زنجیره و بعد میام 4 تا زنجیره میزنم و به دومین 4 تا زنجیره میبندم بافتم و بعد با 4 تا زنجیره و به 4 تا زنجیره بعدی، با 4 تا زنجیره و روی پایه بعدی یک پایه کوتاه روی زنجیرهای بعدی. اینجا میام یک زنجیره میزنم، کارمو برمیگردونم، یک پایه کوتاه میبافم اینجا و باز میام 4 تا زنجیره میزنم، بافتمو وصل میکنم اینجا به این 4 تا زنجیره و با 4 تا زنجیره دیگه و بافتمو وصل میکنم به 4 تا زنجیره دوم. خب حالا یه زنجیره میزنم و روی این پایه بلندایی که داشتم به فاصله یک زنجیره یک پایه بلند میبافم. ببین الان یک پایه بلند بافتم، یه زنجیره زدم، این پایه بلند دوممه، یک زنجیره، پایه بلند سوم و یک زنجیره، پایه بلند چهارم و یک زنجیره، اینم پایه بلند پنجم، یک زنجیره، پایه بلند ششم هم میزنم و یک زنجیره میزنم بعدش. حالا بافتم و به این شکل میام از این سمت، ببین میشمارم 2 تا پایه رها، از سومین پایه میرم تو و پایه شلال میبافم. سه تا پای شلال زدم، یه دونه دیگه میزنم، پای شلالم بشه 4 تا از این سمت و حالا ببینید نخ میگیرم و میخوام پایه حبابی ببافم. منتها میخوام چون کفشم از این بغلا گشادوان هسته، میام اینجا 3 بار نخ میگیرم، این دومین بار و این هم ببین 3 بار نخ گرفتم دیگه، درسته؟ 3 بار نخ گرفتم و بافتم و یکی کردم. پای ذرتی بعدی ببینید 2 و 3. پس من میام این پایه حبابیامو 3 تایی نخ میگیرم، برای اینکه میخوام بافتم از بغلا درست واسه و به پام بچسبه قشنگ، خیلی بگیرم گشاد وامیسته. میام 5 تا حبابیمو 3 با 3 بار نخ گرفتم میبافم. به این شکل بافتم و ادامه میدم، بقیه حبابیامو میزنم. خب الان من اینجا 5 تا پای حبابیمو بافتم. حالا میام بافتم و وصل میکنم به اولین 4 تا زنجیره و بعد 4 تا زنجیره میزنم، 2 3 و 4. با روی 4 تا زنجیره بعدی یک پای کوتاه و باز ببینید اینجا 4 تا زنجیره و روی زنجیره های بعدی 4 تا زنجیره بعدی یک پای کوتاه. خب حالا الان اینجا ببینید دیگه
از اینجا میخوام پای کوتاه ببافم. دیگه پای زنجیره نمیزنم و اینجا رو پای کوتاه پر میکنم. 2 تا الان پای کوتاه، این 3، این 4. روی زنجیره هم 4 تا پای کوتاه میبافم و روی اون یه دونه پایی هم که وسط بافتم یه پای کوتاه. ببینید از دوباره روی بعدی هم 4 تا پای کوتاه، 4 تا زنجیرم و روی پای کوتاه هم یک پای کوتاه. تا اینجا پای کوتاه بافتم. حالا دیگه از اینجا میخوام زنجیره بزنم. میام اینجا 4 تا زنجیره میزنم، 2، 3 و 4 و بافتم و وصل میکنم به اولین 3 تا زنجیره، 4 تا زنجیره اینجا و باز 4 تا زنجیره میزنم و روی زنجیره های بعدی و باز 4 تا زنجیره و روی زنجیره های بعدی. من اینجا 3 تا 4 تا زنجیره زدم. حالا میام نخ میگیرم و 6 تا پای بلند اینجا میبافم. شش تا پای بلند میبافم و بافتم و وصل میکنم به دیواره با 4 تا پای شلال. و بعد از اینکه 4 تا پای شلالمو زدم یه زنجیره میزنم و کارمو برمیگردونم. حالا میام اینجا به فاصله 1 زنجیره روی این 6 تا پای بلند 6 تا پای بلند به فاصله 1 زنجیره میبافم. بعد از اینکه 6 تا پای بلندمو بافتم میام بافتمو میبندم به اولین 4 تا زنجیره و بعد 4 تا زنجیره میزنم، بافتمو میبندم به 4 تا زنجیره بعدی و بعد میام به این شکل با 4 تا زنجیره میزنم و بافتمو به این صورت میبندم به 4 تا زنجیره بعدی و بعد یه زنجیره میزنم و کارمو برمیگردونم. میام با یه پای کوتاه از این 4 تا زنجیره میام بیرون و بعد 4 تا زنجیره میزنم و روی 4 تا زنجیره بعدی یک پای کوتاه. حالا اینجا میخوام پای حبابی ببافم. اینجا باز میام 5 تا پای حبابی با 3 بار نخ گرفتن روی این پای بلندام، ما بین این پای بلندام میبافم. الان اینجا باید پای حبابیامو ببافم. میام از این سمتم با 3 بار نخ گرفتن 5 تا پای حبابی میبافم. دقیقا مثل اون سمت بافتم. این الان میشه 4مین پای حبابی و این هم 5مین پای حبابی. بعد از اینکه 5 تا پای حبابیمو بافتم میام بافتم و از این سمت ببینید 2 تا پای رها از 3مین پای میرم و پای کوتاه میبافم. الان این رج رو میخوام پای کوتاه ببافم. رج برگشتش هم پای کوتاه.
رفت و برگشت دورش میخوام پاشنه کفشم ساده بافی کنم و بعد برگردم و بقیه رو با هم ادامه بدیم. یه رفت و یه برگشت ها اینجا. دور از بس میبافم ساده بافیم و برمیگردم. دورجم و بافتم و برگشتم. الان اینجا میخوام ببینید با 2 تا پای شال کارم رو بستم به دیواره. حالا میام اینجا اولین پای کوتاه همو پای کوتاه ساده میبافم. خب بعدی رو پای کوتاه کشیده از پایین دورج میام پایین. میخوام پا گنجشکی ببافم پاشنه کفشمو. باز بعدی پای کوتاه ساده و بعدیش پای کوتاه کشیده از پایین. به همین روش این رجمو تا اون سمت بافتم ادامه میدم. پس همینطوری که گفتم یه دونه پای از بالاست پای کوتاه ساده و یه دونه پای کوتاه کشیده از پایین. حالا میام رج رفتمون طرحمون رو میندازیم، رج برگشتمون ساده بافیه. ساده میبافم همه پایه هامونو. ببینید الان اینجا تا اینجا بافتم، بقیه هم به همین شکل ادامه میدم تا اینجا و بعد برگشت و ساده و باز رفتم و پایه های طرحمو میبافم. باید پشت کفشمون از این طرح تا اینجا 8 تا از این طرح‌ها بیفته. میبافم و برمیگردم. بافتم. ببین الان میزان 8 تا از این طرح‌ها پشت کفش من افتاده. تا اینجا بافتم. حالا میخوام ادامهش رو ببین اینجا نخمو نگه میدارم. الان میخوام سمت پاشنه کفشم این پشت رو به این شکل ببافم. این پایه هایی که بافتم من 4 از اینو بافتم. الان میخوام اینو ببافم. یه تیکه از این نخم جدا کردم، میام از اینجا از پاشنه کفشم میخوام وصل کنم و این یه تیکه جدا ببافم و بعد دورگیری نهایی رو با اون نخی که اونجا مونده دورگیریش رو انجام بدم دور تا دور کفشمو. به این شکل کفشمو میگیرم و اینو اینجوری تا میکنم. فکر کنم آره دیگه 17 تا پایه باید ببافم. میام شروع میکنم به پایه کوتاه بافتن. نخمو با یه زنجیر وصل کردم و شروع میکنم به بافتن پایه کوتاه ها. این نخمم ما بین بافتم میگیرم که باز نشه بافتم. خب میام پایه هامو میبافم تا برسم به 17 همین پایه. الان 16 تا پایه بافتم. نخمو میگیرم. الان باید من یه دونه پایه دیگه ببافم تا بشه 17 تا. 17 همین پایه همو میبافم و کارمو برمیگردونم. حالا الان میخوام رجع برگشت رو ببافم. رجع برگشتم من باید طرحمو ببافم. منتها الان اینجا میام این پایه 17 همی رو پایه شلال میبافم که بافتم درست سرات. به این شکل میام نخه پایه 17 رو از دوباره میشکافم و پایه شلال میبافم و بعد شروع میکنم به بافت طرح پا گنجشکیم. ببینید الان من اینجا باید پایه اول رو پایه کوتاه کشیده از پایین ببافم و پایه بعدی رو پایه کوتاه ساده از بالا. اون پایه شلالی که زدم اصلا اونو باف نمیزنم روش و برمیگردم اونو رها میکنم و از پایه دومش رو باف میکنم. حالا طرحمو تا اونجایی که پایه کوتاه ساده بافتم میبافم. ببین این الان پایه کوتاه کشیده از پایین، بعدی پایه کوتاه ساده از بالا، بعدی باز پایه کوتاه کشیده از پایین و بعدیش پایه کوتاه ساده از بالا.
اینم پای کوتاه کشیده از پایین. و حالا ببینید بعدی هم پای کوتاه ساده. حالا الان من باید یه دونه پای کوتاه کشیده از پایین بافتم. حالا الان من باید 5 تا به پایه هام اضافه کنم. یه دونه پای کوتاه ساده بافتم. حالا الان میخوام 5 تا پایه به پایه هام اضافه کنم. میام 5 تا پایه شلال میبافم. این یکی، این 2 تا، این 3، این 4 و اینم 5. 5 تا پایه شلالمو که زدم بافتم و برمیگردونم. آره دیگه تو اینام 5 تایی بوده فکر کنم. میام بافتم و برمیگردونم و حالا پای اول رها از روی پای شلالا میخوام ببافم. از پای دوم میرم تو، پای کوتاه میبافم. پای کوتاه ساده میبافم دیگه. الان رجع برگشتم دیگه، رفت و پا گنجشکی ها میبافم، برگشت و پای کوتاه ساده میبافم. میام ببین این 4 تا رو از روی پای شلالا میبافم، روشون پای کوتاه میبافم تا برسم به اون سمت. از اون سمت هم باید 5 تا به پایه هم اضافه کنم. الان بافتم و رسیدم به همون جایی که رجع قبلی بافته بودم. 17 همین پایه هم بافته بودم. الان اینجا من میام 5 تا باز به پایه هم اضافه میکنم از این سمت هم، اما با پایه کوتاه. از این سمت پایه کوتاه میبافم. پس 5 تا پایه کوتاه هم میبافم. چهار تا پایه کوتاه بافتم، یه دونم پایه شلال. آخری رو همیشه پایه شلال میبافم، یادم نبود. خب میام 4 تا پایه کوتاه و پنجمی رو پایه شلال. به این شکل از توی اون یکی نخم رد میکنم، میشه پایه شلال. و حالا کارمو باز برمیگردونم و الان میخوام تر پا گنجشکیمو ببافم. پای اول که رها، از پای دوم ببینید پای دوم یه پای کوتاه ساده میشه رو تر هم، بعدی میشه پای کوتاه کشیده از پایین. باز بعدی پای کوتاه ساده، بعدیش پای کوتاه کشیده از پایین. باز بعدی ساده. چون اینجا با هم دیگه جور در نمیاد، من این دوتا رو با هم یکی میکنم، هم یه خورده پاشنه کفشم جمع میشه و هم بافتم اون شکل ظاهریشم به هم نمیخوره تر هم. ببین الان اینجا اون دوتا یکی کردم و بقیه رو باز همون روال ادامه میدم. به این صورت بافتم و ادامه میدم تا برسم به این سمت.
ببین الان بافتم رسیدم به این سمت. الان اینجا اینو یه پای کوتاه ساده میبافم، بعد میبینم دقیقا مثل اون سمت کفشم 2 پای کوتاه ساده کنار هم دیگه افتاده. پس میام اینا رو جفتشون رو با هم یکی میکنم، یه دونه کاهش اینجا انجام میدم، یه دونه اون سمت انجام دادم کاهش، یه دونه این سمت. الان اینجا باز بعدی میشه پای کوتاه کشیده از پایین و بعدی میشه پای کوتاه ساده از بالا. باز بعدی میشه پای کوتاه کشیده از پایین. فکر کنم دیگه آخرین پایم بود. یه پای کوتاه ساده میبافم و حالا اینجا دیگه نخمو میخوام گره بزنم. یه پای کوتاه کشیدم از پایین میبافم و بافتم به این شکل. اینجا تمام میشه. میام اینجا نخمو گره میزنم. بعد از اینکه نخمو اینجا گره زدم باقی چی میبرم. یکم فقط بلندتر میگیرم که توی بافتم پنهانش کنم. حالا اینجا میام کارمو برمیگردونم و این رجا میخوام پای کوتاه ساده ببافم از سمت این و رفت نیست و برگشته دیگه. رجا برگشتم و ساده میبافم. همه رو پای کوتاه ساده از روی هر کدوم از پای کوتاه ها یه پای کوتاه میبافم تا برسم به اون سمت. بافتم رسیدم به این سمت. حالا از اینجا میام پای کوتاه. ببین اول میشه پای کوتاه کشیده از پایین چون بافت پا گنجشکی که ما میخوام بزنم. بعدی میشه یه پای کوتاه ساده از بالا. باز بعدی با یه کوتاه کشیده از پایین و بعدی میشه یه پای کوتاه ساده از بالا. به بافتم ادامه میدم تا برسم به اون سمت بافتم. این یه رجب میبافم. بافتم رجم تموم شد. حالا الان اینجا میخوام پای کوتاه ساده ببافم دور تا دوره کفشمو. اینجا میام روی این 4 تا زنجیری که داشتم 3 تا پای کوتاه میبافم برای اینکه بافتم یه خورده جمع شه، کفشم یه خورده جمع و جورتر شه. پس میام همه پای کوتاه ساده میبافم این رج. روی این 4 تا زنجیرام 3 تا پای کوتاه میبافم. ببینید میبافم از اینجا تا اینجا. بافتم و یه رجم تموم شد. حالا الان میخوام پایه های دوبلمو ببافم. میام نخمو به این شکل میگیرم. اینجا دیگه زنجیری نزدم برای شروع بافتم. از روی پایه هایی که رج قبل بافتم رو هر کدوم یه پایه کوتاه کشیده میبافم دور تا دور کفشمو.
پای کوتاه‌های دوبلمو بافتم تموم شد. حالا الان اینجا یه زنجیره زدم و میخوام پای کوتاه معکوس رو بافم. ببین یه زنجیره میزنم و شروع میکنم به صورت برعکس میرم تو پایه ها و پای کوتاه معکوس میبافم دور تا دور کفشم. این دیگه تقریبا آخر این رج است که دارم میبافم. بعد از این یه رج دیگه باید ببافم، اونم زه کشیشه همین. بس میرم تو پایه یه نخ میگیرم و یه پای کوتاه ساده به طور معکوس میبافم. منتها نخم قشنگ میکشم که دور تا دور بافتم ظریف باشه و کارم حالت یه خورده جمع بشه کفشم تو پا بهتر واسه و از پام در نیاد. پایه های معکوسم رو به این شکل میبافم دور تا دور دهنه کفشم و سعی میکنم که ظریف بافم. حالت دالبر دالبر میشه دور تا دور دهنه کفشم. به این شکل میبافم و برمیگردم تا انتها. دقیقا مثل این لنگش. بافتم تموم شد. منتها نخ من تموم شد از این رنگم. حالا میخوام رنگ قهوه‌ای وصل کنم و پایه های شلالی که میخوام دور تا دور کفشم ببافم برای زه کشی اونا رو با نخ قهوه‌ای بافم. نخ قهوه‌ای هم جنس همین نخمه، اونم کتان بدون مومه. حالا من میخوام از اینجا وصل کنم نخم رو شروع به کار کنم. از اینجا نخم رو با یه زنجیره وصل میکنم. منتها با قلاب درشتر میبافم که بافتم زیاد جمع نشه و تو پام نره. میام به این شکل روی پایه هام از این رج پای شلال میزنم دور تا دور کفشم. چون من پایه هامو خیلی میکشم و بافتم خیلی سفته، به همین خاطر میام با قلاب درشتر پای شلالامو میبافم دور تا دور کفشم. بافتم کفشم تموم شد. خیلی خوشگل شد. امیدوارم که شما ببافید و خوشتون بیاد. در ضمن باید بشمارید ببینید پایه هاتون با هم اندازه است یا نه. سعی کنید که شمارش داشته باشید و کفشاتون بزرگ و کوچیک نشه. پس به این شکل بافتیم کفشمون تموم شد. در ضمن همونجوری که گفته بودم من اول فیلمم هم گفتم، اول ویدیو گفتم که من کیف این کفشا رو هم بافته بودم. لینکش رو توی توضیحات واسهتون میذارم، اگه دوست داشتید برید ببینید و آموزشش تو پیجمون هست، ببینید و با هم ست ببافید کیف کفشتون رو. این بود آموزش این دفعهمون. امیدوارم که شما ببافید و خوشتون بیاد و حتما ویدیومون رو لایک کنید، واسمون نظر بذارید و حتما سابسکرایب داشته باشید ما رو. ببینید این همون کیفیه که گفتم بهتون، کیفم با کفشم ست دقیقاً. شما میتونید این کیف و کفش با هم ست بافید. پس من حتما لینک آموزشش رو توی توضیحات این ویدیو میذارم واسهتون. این بود آموزش این دفعهمون. امیدوارم که شما ببافید و خوشتون بیاد. تا یه آموزش دیگه، خدا یار و نگهدارتون.